با جلسه 13 از آموزش رویت معماری در خدمتتون هستیم. در این جلسه توضیحات بسیار مهمی رو میخوام بهتون بگم. اول با یک المانی شروع کنم که فکر کنم مهم باشه و این نکته رو حتما قبل از شروع این جلسه بهتون میگم. بعد از اون میریم سراغ منوی ادیت تایپ برای لول هامون. حالا توی این منو ما میخوایم یاد بگیریم چطوری یه بیس پوینت برای پروژه‌مون تعریف کنیم. بیس پوینت چقدر از ارتفاع سطح آزاد آبهای جهانی فاصله داره. حالا مثلا اگه مثلا تهران باشیم چه ارتفاعی، تو شهر دیگه باشیم حالا چه ارتفاعی داریم. اینا رو میخوایم یاد بدیم. میخوایم ضخامت خطوط رو بگیم به چه شکلی هستند و اینکه بقیه گزینه‌های دیگه ادیت تایپ رو مثل رنگ، مثلا لول های ارتفاعیمون، سیمبل لول های ارتفاعیمون و بقیه این مسائل رو میخوایم در این جلسه توضیح بدیم تا تقریبا لول رو چه از نظر پراپرتیز که تو جلسه گذشته مطرح شد و چه از نظر ادیت تایپ که قرار توی این جلسه مطرح بشه با هم ببندیم. خب طبق دفعه گذشته وارد پاورپوینت میشم ابتداً. خب دوره آموزش رویت معماریمون جلسه 13 هاید کردن المان ها، تعریف بیس پوینت، تعریف ضخامت خطوط و دیگر گزینه‌های ادیت تایپ مربوط به لول ها. خب ابتدا میخوایم در مورد نحوه هاید و آن هاید کردن لول ها با شما صحبت کنیم. بریم با هم ببینیم. من رویت رو باز کنم. خب تا اینجا رو بلدید. من از گزینه دیوار چند تا دیوار اینجا ترسیم میکنم به این شکل. خب حالا من توی نمای سه‌بعدیم قرار میگیرم. خب ببین الان نمای سه‌بعدی آوردم، 4 تا دیوار رو ترسیم کردم. این دیوارها رو میتونم انتخاب کنم، راست کلیک کنم. گزینه Hide in View داره. Hide in View داره به شما 3 قسمت رو میده: Elements، Category، By Filter. By Filter که قسمت پیشرفته کارمونه، یه مقداری بعدتر بهتون توضیح میدم چون خب یه مقداری الان زوده باش بخواید کار کنید. Elements در حقیقت میاد المان هایی که انتخاب کردید رو هاید میکنه براتون. کاتگوری دیگه شما میدونید، کاتگوری در، پنجره، اینا رو همه رو تو جلسات گذشته بهتون توضیح دادیم. فرق کاتگوری رو توضیح دادیم، فامیلی رو توضیح دادیم، تایپ رو توضیح دادیم. حالا اگه کاتگوری رو بزنم کل دیوار رو محو میشه. اگه المنت رو بزنم فقط همین دوتا المانی که انتخاب کردم محو میشه. خب با هم جفتش رو میبینیم. من المنت رو میزنم، این دوتا دیوار محو میشه. اگر راست کلیک کنم گزینه‌ای برای برگشت اونها ندارم، آن هاید ندارم. اگر میخوام آن هاید داشته باشم در این پایین تو این نوارم یه قسمت به نام Reveal Hidden Elements. خب حالا نگاه کنید اینو اگه هم نمی‌بینید مثلا زیر لوگوی چیزی افتاده، بیاید پایین یه علامت در حقیقت لامپه، روش من کلیک کنم صفحه من به این شکل در میاد. آیتم هایی که هیدن شده رو داره من نشون میده. میتونم جفتش رو انتخاب کنم، راست کلیک کنم، آن هاید این ویو رو بزنم. ببینید کاتگوری خاموشه چون من اینا رو با کاتگوری هاید نکردم، با المان هام اینها رو هاید کردم. پس باز روی المنتس کلیک کنم. خب حالا اینا برمیگردن، اون لامپ رو خاموش کنم، این دیوارها رو میبینم. دوباره بیام اینجا هایدینگ ویو، این دفعه کاتگوری، هر چیزی مربوط به این کاتگوریه که دیواره محو میشه، یعنی هاید میشه. آن هایدش دوباره همون دکمه رو کلیک کنم، دوباره بیام چیکار میکنم؟ راست کلیک کنم، یه المان انتخاب کنم، راست کلیک کنم، آن هایدینگ ویو، کاتگوری رو میزنم این دفعه. یعنی هر چی مربوط به این کاتگوری هاید هست رو آن هاید کن کاتگوری.
حالا دوباره همون لامپ رو میزنم و تمام دیوارهامو الان دارم میبینم. پس با دو نوع هاید کردن المان ها توسط هاید elements و هاید کاتگوری آشنا شدید. حالا بریم سراغ پاورپوینت. خب میخوایم بیایم، من این رو بهتون گفتم، هاید کردن و آن هاید کردن رو بهتون گفتم. میخوایم بیایم در مورد پراجکت بیس پوینت و سروری پوینت صحبت کنیم. سروری پوینت که همون برای نقشه برداریه. سروری پوینت در حقیقت تراز سطح آب‌های آزاده و پراجکت بیس پوینت هم که خب تراز پروژه ماست، مشخصات بیس پوینت پروژه ماست. خب برای این کار چی کار میکنیم؟ من دیوارها رو دیگه نیازی ندارم، انتخابشون میکنم و پاکشون میکنم. خب میام توی یکی از نماها قرار میگیرم، همون گزینه Remove All Hidden Elements رو که همون در حقیقت اون لامپی بود که پایین صفحه بود رو فشار میدم تا این صفحه برای من ظاهر بشه. اینجا دو تا گزینه دارم، اینو میکشم کنار، این رو هم مثلثه رو هم میکشم کنار. این مثلثه سروری پوینت، همه نقاط من صفره، ارتفاع سطح آبهای آزاد جهانی که صفر در نظر گرفته شده. اما این بیس پوینته. حالا هر شهری، هر نقطه‌ای توی هر شهری یک ارتفاع آزاد از در حقیقت ارتفاع از سطح آبهای آزاد داره. این ارتفاع رو شما توی گوگل مپ یا یه سری از سایت ها مثلا بیاید، من براتون مثلا باز کردم، مثلا سایت مثلا با حساب بالا چیز خاصی هم نبوده، یا مثلا سایت مثلا همون خود گوگل مپ رو هم میتونید استفاده کنید، گوگل ارث رو میتونید استفاده کنید. و اینجا مثلا من یه نقطه مثلا توی تهران توی کریم خان انتخاب کردم، ارتفاع نقطه رو من داده 1229. این ارتفاع از سطح آبای آزاده. من میام اینجا این نقطه رو انتخاب میکنم، الیویشن خودم رو روی 1229 قرار میدم. خب این متر دیگه. اینجا من ام رو تایپ میکنم، باید کیبوردم فارسی بشه، بله. و حالا این حرکت کنه میره یه نقطه اون بالاها اینجا برای من وایستاده تو 1229 متر که میشه به میلیمتر تبدیلش کرده. حالا کاری بهش نداریم. برای اینکه الان 1229 متر حالا به میلیمتر این عدد بزرگ اینقدر خونده نشه، قبلا هم یاد یو ان رو میزنم، این واحدامو هم میلیمتر به متر در میارم. خب الان 1229 متر دارم میبینم. میخوایم چی رو یاد بگیریم؟ میخوایم تو لول بریم قسمت ادیت تایپ، ببینیم الیویشن بیس ما بر اساس پراجکت بیس پوینت یا بر اساس سروری پوینت. گفتیم همون سطح آبای آزاد. ببین این سطح آبای آزادی که ما تعریف میکنیم برای محاسبات مثلا فشار آب توی تاسیسات خیلی مهمه و ما این رو باید توی پروژه‌مون قبل از شروع مدل سازی این رو تعریف کنیم. حالا پروژه‌تون هر جایی باشه الان دیگه بلدید طرز ارتفاعیش رو از سطح آبهای آزاد به دست بیارید. الان اینو مثلا رو سروری پوینت اینا میشه 0، خب اینم 4 متر بالاتر 4 اومد روی سطح آبهای آزاد، ولی ما که پروژه‌مون رو روی سطح آبهای آزاد نمیسازیم که باید اینا رو انتخاب کنیم. بعد با دستور موو این هایی که داریم بیاریم چقدر بالاتر، 1200 اگه اشتباه نکنم 29 بود. حالا یه بار دیگه میتونیم چیز کنم، حالا میارم 1229 متر بالاتر، 1229
متر. خب من یه بار دیگه انجام بدم، موو میزنم 1229 متر بالاتر. خب الان ترازای ارتفاعی من اومد تو بیس پوینت من قرار گرفت، توی بیس پوینت پروژم قرار گرفت. ببینید الان داره به شما لول 1 1229 نشون میده، ولی لولش پروژه شما صفر دیگه. مثلا اینجا فرض کنید تراز 0 مونه، این 1229 هم مثلا کف پیاده رو مونه ارتفاع اون داریم. حالا نیا کنید من باید اینجا چیکار کنم؟ باید بیام اینجا تو edit type اینو بذارم روی project base point، اوکی کنم، اندازه میشه 0 و 4، چون دقیقا من تو 1229. حالا اگر در حقیقت با اساس تأسیسات من یا خود من یا حالا هر کسی که نیاز به ارتفاع از سطح آب‌های آزاد داشته باشه، خیلی راحت میتونه با قرار دادن لولش، زدن edit type و گذاشتنش روی سروری پوینت، بدونه که این تراز 1229 از سطح آب‌های آزاد فاصله داره. خیلی راحت شما مطلب رو یاد گرفتید. خب برای چی گردونم؟ به حالتی که نیاز دارم. خب روی لامپه میزنم. الان پروژه من دقیقا جایی واقع شده که من بهش نیاز دارم. میتونم دوربینام هم جابجا کنم ولی به هر شکلی و بقیه کار رو انجام بدم. بریم ادامه پاورپوینت رو با هم ببینیم. توضیح لاین ویت رو میخوام بهتون بدم، تین لاین رو بهتون بدم در تب ویو و ضخامت هایی که این عدد میتونه بین 1 تا 16 داشته باشه و حالا بقیه مسائل. ببینید من الان این رو انتخاب میکنم، این خط رو. ما یک گزینه ای داریم توی کویک اکسس تولبار به نام تین لاین. من اگه این رو بزنم، بذار زوم کنم، دوباره میزنم، ببین اینجا ضخامت خطوط منو نشون میده، اینجا نشون نمیده. توی در حقیقت در نرم افزار روی خطوط با ضخامتشون نشون داده میشن، در صورتی که تو اتوکد شما باید ضخامت خطوط رو تعریف میکردید تا بتونید ببینید، ولی اینجا با ضخامتشون نشون داده میشن. اگه میخواید ضخامت خطوط رو نبینید، این تین لاین رو خاموش کنید تا بتونید بدون ضخامت اون خطوطی که دارید رو ببینید. اما توی سربرگ ویو دوباره همون گزینه تین لاین هست و هیچ فرقی نمیکنه. اینجا هم اگه بیایم کلیک کنیم ضخامت میره، ضخامت میاد به همیشه. اما شما میتونید روی این خط کلیک کنی، بیای تو قسمت ادیت تایپش و ضخامت این خط رو تغییر بدی، بکنیش مثلا 5. من داره عدد رو بزرگتر میگیرم تا من ببین الان این ضخامته. آقا من این ضخامت رو نمیخوام ببینم، اینو میزنم، میخوام ببینم این شکلی. خب پس این الان یه ذره بهتر براتون جا افتاد. بریم سراغ این که ما دیگه چه گزینه‌ای داریم. توی من از پاورپوینت پیشم که بتونم اون چیزی که میخوام و جا نندازیم. تین لاین رو بهتون گفتم تو تب ویو. خب حالا تو تب منیج میخوام ادیشنال ستینگ رو بهتون بگم و آیکون لاین ویت رو. ببینید ما اینجا تب منیج داریم، یه ادیشنال ستینگ داره، لاین ویت. این داره چی به شما میگه؟ میگه شما وقتی تو مدلت داری یک شکل سه‌بعدی مثل دیوار، مثل کف، مثل سقف، مثل یه صندلی، یه میز، یه داکت یا یه لوله رو ترسیم کنی یا همینطور هر آیتم سه‌بعدی رو بر اساس مقیاسی که داری. الان مقیاس من این پایینه، نگاه کنید موس من البته ممکنه زیر لوگو باشه، دقیقاً کنار همون پایین سمت چپ صفحه مقیاس من داره 100. میگه شما اینجا وقتی تو 100 اگه ضخامت خطتو بذاری روی 1، دقت کنید در مورد
ترسیم های سه‌بعدی اولین گزینش مدل لاین، یعنی خطوطی که داری باش مدل رو میکشی داره صحبت میکنه. میگه ضخامت خطوط به این ترتیبه، رو 9 بذاری 2 میده، نمیدونم رو 16 بذاری 9 میده و الی آخر، بری رو 1/200 دوباره ضخامتات به این شکل تغییر میکنه. حالا اگر تو دید پرسپکتیو باشی، خطوط پرسپکتیو رو ببینی، اینجا باید بیای ضخامتت تعیین کنی. و اگر انوتیت باشی مثل همین، در حقیقت خدمتتون عرض کنم که انوتیت مثل خطوط تراز، خطوط لول ها، اینها جز انوتیت محسوب میشه. ببینید الان من اومدم اینو رو چند گذاشتم، اومدیم گفتیم اینجا توی edit type ما رو داشتیم رو 14. حالا اگه تو manage بی additional setting توی line weight، توی annotate line weight ما رو 14 میگه 7 میل میشه، میگه 7 میل میشه. حالا به جای 7 میل من بگم نه، اگه 14 گذاشتم نیم میل در نظر بگیر، من اینجا اوکی میکنم. ببینید خطوط من کوچیک شد. شما می توانید از additional setting line weight تعیین کنید که این اندازه ها، حالا چه برای توی مدل، چه تو پرسپکتیو، چه برای انوتیت هاتون، چه اعدادی رو بگیره. یعنی معنی که الان اومدم مثلا گفتم مثلا این عدد من بشه نیم، اینجا براش تعیین کرده بودم که 14 من بشه نیم، میتونم دوباره برگردونمش رو 7، اپلای، اوکی، دوباره اومد رو 7. پس از اینجا میتونم ضخامت خطوطم رو چه در ترسیماتم، چه در پرسپکتیوم و چه در انوتیت هام، که انوتیت ها خودشون مختلفن دیگه، میتونه اندازه گذاری هامون باشه، میتونه خطوط لول هم باشه. تو اینجا سراغ انوتیت داریم که مربوط به این قضایا میشه. میتونم این ضخامت ها رو کنترل کنم. خب پس اینجا edit type رو میزنم، میام اینجا اینو برمیگردونم مثلا به اندازه یکی که بود. حالا بریم یه گزینه دیگر رو من بهتون میگم. مثلا edit type میام، رنگ رو میتونم تغییر بدم و سبز بشه خطوطم، هر رنگی که دوست دارم. edit type میام، نمیدونم نوع خطم به جای سنتر مثلا بشه دش دات، نوع خطامو تغییر میده تو لول. دوباره edit type میام، میتونم سیمبولش رو بذارم، سیمبول نداشته باشه یا داشته باشه. اضافه کردن سیمبول رو تو قسمت فامیلی یه درجه بهتون میگم، بعد تو فامیلی دیگه گسترده بهتون میگم. آقا دو طرف علامت سیمبول رو نشون بده، اوکی، دو طرف داره نشون میده، نه فقط یک طرف نشون بده. اینو برمی‌دارم یه طرف نشون بده. این کلیت قضیه بود دیگه. edit type لول هیچ گزینه‌ای برای گفتن به شما نداره. تمام گزینه‌ها رو بهتون گفتم، پراپرتیزش هم قبلا گفتم. امیدوارم که استفاده کافی رو از این جلسه برده باشید. خواهش می‌کنم ازتون اگر یوتیوب ویدیو ما رو تماشا کنید، ما رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید تا حامی ما در ادامه این مسیر باشید. و اگر ما رو در آپارات دنبال می‌کنید حتما ما رو دنبال کنید، کلید دنبال کردن رو روش کلیک کنید و لایک کنید ویدیوها رو. خب تا جلسه آتی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.